درود بر دوستان عزیز، من ادیب طلویی هستم و از اینکه افتخار دارم که در خدمتتون باشم خیلی خوشحالم. یکی دیگه از اون سوالاتی که برامون فرستاده بودید این بود که چه تفاوتی بین ویزای ICT و ویزای C11 وجود داره. ویزای ICT که خب کدش C12 و هر دو این برنامه ها زیر برنامه مادر IMP یا International Mobility Program هستن. خب اولین و مهمترین تفاوت این دو برنامه در اینه که در ویزای ICT همون C12 خیلی مهمه و یک نیاز قانونی وجود داره که شما حتما یک انترپرایز یا یک مجموعه‌ای داشته باشید که نه تنها روی کاغذ بلکه در عمل بتونه نشون بده که شما بیزنس کردید، حقوق دادید، شرایط مساعدی داشته و احتیاج به نشون دادن قراردادهایی دارید که بتونید ثابت کنید که این انترپرایز یا این بیزنس در قالب یک کمپانی بوده و کار کرده. ولی خب در برنامه C11 نیاز قانونی به داشتن اون شرکت وجود نداره، ولی خب یادتون باشه در C11 نیاز دارید که نشون بدید که توانایی انجام اون بیزینسی رو که ادعا میکنید میخواید بیاید در کانادا انجام بدید دارید. یعنی اگر که مثلا شما یک مهندس الکترونیک هستید نمیتونید بگید من میخوام بیام نجاری بزنم، میخوام بیام یک کارگاه نجاری برای خودم باز کنم. پس باید بتونید نشون بدید این توانمندی‌ها رو دارید، سوابقش رو دارید، خیلی واقعی و ریل بتونید اینو ثابت کنید. خب دومین تفاوت عمده‌ای که وجود داره اینه که خب وقتی شما از برنامه ICT استفاده میکنید، بعد از اینکه تمام کارهاتون رو درست انجام دادید، ساختاربندی بیزنستون درست بود، سازماندهیش درست بود، حالا حقوقی که به اون مدیر شعبه کاناداییتون پرداخت باید بکنید و پرداخت کردید، وقتی واجد شرایطتون 200 امتیاز شدید، برای قرعه کشی در اکسپرس انتری شما میتونید از CEC یا همون Canadian Experience Class در زیر شاخه اکسپرس انتری استفاده کنید. ولی توی C11 معمولا در خیلی موارد این اتفاق نمیفته و باید برید توی Federal Skilled Worker، مگر اینکه باز میگم اون وکیلتون یا هر کسی که باهاتون کار میکنه انقدر حرفه‌ای باشه و ظرافت‌ها رو انقدر خوب بلد باشه که بتونه طوری ساختاردهی کنه بیزنس شما رو که شما بتونید از Canadian Experience Class یا همون CEC استفاده کنید. حالا خیلی هم میپرسن خب فرق این دوتا چیه؟ هر دو در اکسپرس انتری هستن. Canadian Experience Class و Federal Skilled Worker فرقشون در اینه که توی Canadian Experience Class تناوب قرعه کشی خیلی بیشتره، مثلا اون اتفاقی که تو کووید افتاد و دیدیم که حدود 3 سال هیچ درایی انجام نشد در Federal Skilled Worker، ولی خب CEC دراش سر جاش بود، یعنی Canadian Experience Class قرعه کشیش ادامه داشت. خب این میشه دوتا فرق بسیار مهمی که بین ICT و C11 وجود داره. امیدوارم این نکاتی که اینجا براتون مطرح کردم بتونه بهتون کمک کنه برای تصمیم بهتر. با آرزوی بهترینا براتون تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدارت.